کتاب هدایا و 10 کشیش ادوارد هوفسپیانمه. تعلیم کتاب مقدس در مورد هدایا و 10. موضوع پرداختن از اموالمان به خدا اغلب در میان بسیاری از مسیحیان مسئله بحث برانگیز بوده و موجب مطرح شدن نظریات و دیدگاه‌های مختلفی در این رابطه شده است. متاسفانه بسیاری از این اعتقادات با تعالیم کلام خدا منافات دارد. به همین دلیل کوشش شده است تا در کتابچه‌ای که در اختیار دارید جنبه‌های مختلف امور مالی از دیدگاه کتاب مقدس بررسی شود و مطالب لازم را با طرح پرسش‌هایی پاسخ دهد. سوال اول: رابطه مسیحی با پول و اموال خود چگونه باید باشد؟ 1. کلام خدا به ما آموزش می‌دهد که خدا صاحب و مالک دارایی ماست و ما تنها ناظر و امانتدار بر اموال خود هستیم. زمین و پری آن از آن خداوند است، رو به مسکون و ساکنان آن. مزمور 24:1. خدا اموالی را به عنوان امانت در اختیار ما قرار داده است و ما به هیچ وجه صاحب و مالک دارایی خود نیستیم. ممکن است برخی بگویند من زحمت میکشم و پول در میآورم، چرا صاحب و مالک اموال و پول خود نباشم؟ پاسخ صحیح این است که ریشه و منشأ همه برکات و نعمت‌ها برای کسب دارایی خداست. اگر خدا به ما وقت را ندهد، سلامتی را عطا نکند، توانایی لازم را برای کار کردن نبخشد، عقل و شعور را هدیه نکند یا خواب و آرامش را از ما بگیرد، چنانچه ما نتوانیم غذا بخوریم یا آن را هضم بکنیم، قدرت تعقل و تشخیص و تصمیم گیری را نداشته باشیم، چگونه میتوانیم کار بکنیم و پولی به دست آوریم؟ به همین دلیل خداوند بنی اسرائیل را که در خطر غرور و اتکا به اموال خود بودند این گونه به طور جدی هشدار می‌دهد: مبادا در دل خود بگویی که قوت من و توانایی دست من این توانگری را برایم پیدا کرده است، بلکه یهوه خدای خود را به یاد آور، زیرا اوست که به تو قوت می‌دهد تا توانگری پیدا نمایی، تا عهد خود را که برای پدرانت قسم خورده بود استوار بدارد. تثنیه 7:17-18. عیسی مسیح نیز در مثل دولتمند و احمق به ما آموخت که چنانچه انسان فانی تصور کند که خود صاحب اموالش است و بدون کنترل خدا دارایی خود را خرج کند، از حکمت الهی به دور شده و احمق گشته است. لطفاً در این رابطه به لوقا 16:21 مراجعه کنید. در این شعر ایرانی نیز این نکته به زیبایی منعکس شده است: در حقیقت مالک اصلی خداست، این امانت بهر روزی نزد ماست. 2. دومین حقیقت در رابطه مسیحی با اموالش این است که دارایی‌های ما به عنوان وسیله تأمین نیازهای مادی و جسمانی به ما داده شده است و هدف زندگی نیست. میگویند پول نوکر خوبی است ولی ارباب بسیار بدی است. تا زمانی که پول تحت کنترل ما قرار دارد خوب خدمت می کند، ولی چنانچه اسیر و نوکر مادیات شدیم و اموال ما حاکم و ارباب زندگی ما شد، ما را از مسیر صحیح و الهی دور نگاه می دارد. اما دینداری با قناعت سودی عظیم است، چرا که در این جهان هیچ نیاورده ایم و از آن نیز هیچ نخواهیم برد. پس اگر خوراک و پوشاک و سرپناهی داشته باشیم قانع خواهیم بود، اما آنان که سودای ثروتمند شدن را دارند دچار وسوسه میشوند و به دام امیال پوچ و زیانباری گرفتار میآیند که موجب تباهی و نابودی انسان میگردد. زیرا پول دوستی ریشه است که همه گونه بدی از آن به بار میآید و بعضی در آرزوی ثروت از ایمان منحرف گشته خود را به دردهای بسیار مجروح ساختند. اول تیموتائوس 6:6-10. در زبان انگلیسی ضرب‌المثل معروفی است که میگوید پول حرف میزند و البته خیلی هم واضح و روشن حرف میزند. پول معرف و بیانگر شخصیت اصلی و درونی ماست. دیدگاه ما نسبت به پول نشان میدهد که ما چگونه انسانی هستیم و از چه خصوصیات اخلاقی برخوردار هستیم. نحوه عملکرد ما با پول گویای این است که فلان شخص خسیس است یا طماع می باشد. فلان شخص انسان بی انضباطی هست، کارهای غیر قانونی انجام می کند، از راه نادرست درآمدش را به دست می آورد و از راه نادرست نیز هزینه می کند. از طرف دیگر پول نمایانگر این است که فلانی شخص سخاوتمند و بخشنده است. فلان کس فرد دقیق و منظم و قابل اعتمادی است.
برای نمونه ما با مسیحیانی مواجه می‌شویم که برای ظواهر زندگی حاضرند هزینه بسیار بالایی را بپردازند، ولی به کار خدا که میرسند دائم از نداشتن و فقر مالی صحبت می‌کنند. معلوم است که چنین شخصی دلبستگی جدی به خدا و امور روحانی ندارد. و یا کسی که فقط برای خودش و خانواده‌اش خرج می‌کند ولی به هیچ وجه به فکر احتیاجات دیگران نیست، مشخص است که شخص خودمحوری است. اگر شخصی ماهی 2000 پوند درآمد دارد ولی به کار خدا در طول ماه 20 پوند هدیه می‌دهد، یعنی 1/100 معلوم است که به اندازه همان 20 پوند به کار خدا علاقه‌مند است. چگونه ممکن است دل یک نفر جایی باشد ولی پولش در آنجا نباشد؟ اگر کسی قلبش را کاملا به خدا تسلیم کرده است، قطعاً به راحتی پولش را نیز خواهد داد. از دیدگاه عیسی مسیح ارتباط نزدیکی بین قلب ما و اموال ما وجود دارد. هر جا گنج توست، دل تو نیز آنجا خواهد بود. متی 6:21. مارتین لوتر میگوید انسان 2 بار باید خودش را به خدا تقدیم کند. اول قلبش را و بار دوم کیسه پولش را. برخی ایمانداران تا زمانی که از برکات روحانی و اعلام وعده‌های خدا و کلمات تشویق‌آمیز برخوردار می‌شوند، خوشحال به نظر می‌آیند. ولی چنانچه موضوع تعهد مالی آنها به کار خدا مطرح شود، واکنش منفی نشان می‌دهند. امیدوارم در حین مطالعه این مقاله چنین حالتی به شما دست ندهد. سومین حقیقت این است که برای اموالی که به دست می‌آوریم باید به خدا جوابگو باشیم و به او حساب پس بدهیم. در مثل معروف قنطارها عیسی مسیح به ما آموخته است که صاحب قنطارها برای عطایا و اموالی که به ما پرداخته است در حین بازگشت خود از ما بازخواست می‌کند. به متی 25:14-30 در این رابطه مراجعه کنید. و پولس رسول در تایید همین موضوع می‌فرماید: هر که اندک بکارد اندک هم خواهد دروید و هر که فراوان بکارد فراوان هم برخواهد داشت. دوم قرنتیان 9:6. انسان هرچه بکارد همان را خواهد دروید. غلاطیان 6:7. بنابراین ما باید بدانیم که یک روز باید برای اموالی که به دست می‌آوریم به خدا جوابگو باشیم تا مشخص شود که این اموال را از راه‌های مشروع به دست آورده‌ایم یا راه‌های نامشروع و نادرست. در راه‌های صحیح آنها را هزینه کرده‌ایم یا راه‌های غلط. برای چه مواردی پرداخت نموده‌ایم و برای چه مصارفی پرداخت ننموده‌ایم. ایمان به این حقیقت سبب بیداری و تحول نگرش ما در رابطه با اموال زندگیمان می‌شود.